مستر نوئل. سلام. اوه سلام. سلام فتح الله خان. به قول ایرانی ها محل نمیذاری به ما. ما انگلیسی های شوربخت محلی نداریم اینجا. چرا؟ دارید. خوبم دارید. فقط اعتماد نداری به ما. اگر داشتی این هندی ها رو جمع نمی کرد دوره برای خودت. افسوس، افسوس که هیچ ایرانی رو پیدا نمی کنم که قول مردونه بده و تضمین کنه امنیت ما. بی انصافی نکن مستر. تو تکیه کن به من، ببین میذارم آب تو دلت تکون بخوره یا نه. آب تو دلم؟ اوه این مثل تازه بود، نشنیده بودم. خب چجوری تضمین میکنی فتح الله خان؟ امتحان کن، امتحان کن. باشه، هرچی از من دزدیدن و به هم برگرد. دزدیدن؟ از تو؟ حالا چی بوده؟ بگو. خان نیستم اگه بر نگردونم. ببین فتح الله خان، وقتی من داخل کمپ امنیت ندارم، وقتی داخل اتاق مخصوص خودم جلوی چشم خودم قالی منو میدوزن، اونم قالی که قیمتش نقدن پرداخت شده بود، چطور ممکنه تو با چند تا تو پنجشی امنیت رو تضمین کنی؟ قالی؟ بله، دارم فارسی حرف میزنم. یعنی تو بابتش پول داده بودی؟ چند برابر قیمت. شوخی نکن مستر، من شنیدم اون قالیه به تو هدیه کردن، حتی گفتن پهن زیر پات. اگه فتح الله خان دلش بیسوزه برای یه آدم تنها مثل نوئل و ادعا داره و توانایی هم داره، لیره هایی که به بهادر دادم رو پس بگیره از اون. بهادر؟ اگه سکه های نوئل زیر خاکم باشه پیداش میکنم بر بگردونم بهت. اصلا میل ندارم فشار بیاری به مردی که از هر نظر توانا و کم نظیره. دوره بر من پره این مردا، تو فقط لب پر کن. پره؟ سرخو مثلا تیر اندازیش حرف نداره. تک تک. سرخو؟ مرده واقعا؟ ببین فتح الله خان، به قول شما ایرانی ها یه کار خیر بگو. لب تر کنم؟ حتما. بیا و بهادر رو بده به من. بهادر؟ برای برای چه کاری؟ فرمانده ای. به جای این هندی های نالایق بشه فرمانده ای کم. بهادر هرچی بهت گفتن اغراق کردن مستر. کرده باشم، من ضرر میکنم. اگه امیدی به این آدم نداری که معلومه نداری، خب بده به نوئل بهادر. حاضرم از قبام حکم بگیرم براش. اگه توی این منطقه بهادر تبدیل بشه به یه قدرت، کاملا به نفع توست، قبول داری؟ همه ی خانهای رقیب، همه ی خانها مثل سگ ازش میترسن و حساب میبرن. در نتیجه فتح الله خان میشه سرور و آقای منطقه. بهادر، بهادر اونقدر جربوزه داره که اگر بهش بال و پر بدیم شاید در آینده، در آینده نزدیک بشه یکی از رجال مهم ایران. شایدم به قول شما ایرانی ها خدا رو چه دیدی؟ بشه شاه. شوخی کردم فتح الله خان.